Sallar iniyor. غلاده ای تو کوله نرفت. من اصلا دلم که یارو گفت سلام مطلق شمار خیلی من از این ور میبرم که آبشار رو ببینید ولی از اون ور تا برسید قرار رسیده وسیله رو به من گفت تا برسید اصلا موسا تو نباشی قلبم غم نداره که داره هرچی که قشنگ یارم نداره که داره خط چشم شب دنباله داره چشم بچه آهو سم نداره که داره منو قد دنیا دوستم نداره که داره سر به زیر یکم شکلی داره حالا
به تمام شما دوستان، خیلی خوش اومدین به استان شهید پرور و با اخلاق سمنان. خوش آمدگویی میکنم خدمتتون. خوشمیچین سمن، یعنی خوش اومدین به سمنان. عرضم به حضورتون که اینجا مرز استان مازندران و استان سمنانه. اون بر کوها میشه استان مازندران و این بر میشه سمنان. عرضم به حضورتون که این منطقه رودبارکه که یکی از منطقه‌های زیبا و گردشگری سمنانه که میخوایم امروز با ما باشین. بفرمایید. مرسی به افتخار شما. گروه توریستی رو معرفی کردیم. نمیخواد. همین ببینی بالا میگه چی سره. نمیخوام. خب ببین خیلی خوبه، اصلا این خوبه. آره ولی اون که شیم بکنم این خوبه. یه اون چیزات هم بگی، یه دونه این کارت میگفته میشه بریم بالاتر این با دستمال میزنی کجا بره بالاتر نمیتونی شرط بگم که بزنی شلواره نظرش میاد. بچه خیلی نزدیک گاوا نمیتونیم بشیم ما، ناراحت شدن. Thank you.